شاد سر کوی رحیم اله آمین شکران مزیادی دولت تنکوی سیاتیت خاطری جمعیت تینجی خویتیت اله همش الهیم گجانده باشد ساخ سلامت در پناه خدا باشد خدا کوب نگاه دارد قطار کوب همه ما غایب و حاضر ما که نگاه دارد توی بشکن کلان شود الهی کلینگری هاش بیم همه ما هم خیل توی ده شده اشتراک کنیم جمشید جان دلشاد جان عبدالجلال همش نوروز بای شوین جان بیم فرزنده کوی سالم عطا کند الهی هم خیل همه ما توی ده شده توی کاش گرزانیم روح عربای گذشتگان الهی شاد آمده شاد رود روح کوی عربای قینی کم افسلام همیشه خرسان باشد بچه هاش تربیت کنه روح عرباش انی آچه ها بابا ها گذشتگان همشه الهیم شاد آمده شاد رود و قلمیش کند پروردگار تنی جان سا خاطری جمع که گردد سال دیگه با هم خیل همه ما توی کوکی رساند آمین الله اکبر نه برایم روزی خوشبختی است امروز ندارم در دلم هیچ درد و غم را برایم روزی خوشبختی است امروز ندارم در دلم هیچ درد و غم را که امروز مادرم زاد روز دارم که امروز مادرم زاد روز دارم نمایم تاج بر سر مادرم را نمایم تاج بر سر مادرم را روزی مولودت مادر چه خوش در روزی مولودت مادر برایت این سرودم را سرایم برایت این سرودم را سرایم جویم تحفه را بهر مادر نمیدانم چرا تقدیم سازم بجویم تحفه را بهر مادر نمیدانم چرا تقدیم سازم نه ارزد هیچ چیز بر مهر پاکش نه ارزد هیچ چیز بر مهر پاکش و تنها سرودم را نوازم
را که امروز مادرم زاد روز دارم که امروز مادرم زاد روز دارم نمایم تاج بر سر مادرم را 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 پیوندی من باقی امیدم حاصلم دل بندی من بختی سفیدم خوشگلم ارمان ندارم گر ببینم بختی تو فرزندی من صبحی سعیدم هم دلم فرزندی من دل بندی من شیرینی من پروردگار از چشم بد دورت کند آزاده و دل شاد و مسرورت کند با عفت و با مهربان نورت کند فرزندی من صبحی سعیدم هم دلم فرزندی من دل بندی من شیرینی من شخصی تو را شایسته ای تحسین کند فرزندی من صبحی سعیدم حاصلم فرزندی من دل بندی من شیرینی من فرزندی من صبحی سعیدم خوشگلم فرزندی من دل بندی من شیرینی من فرزندی من دل بندی من شیرینی من
دوستان عزیز و ارجمند بهتون اکنون آغاز بزم است در حضور همه شما از جای برمیخیزیم بر پرکرامگان بزم همین روزه رو با قصدک‌های بلند شما استقبال میگیریم. مرحبا.
دوستان عزیز یک قرصک بلند میزنه. در این گلشن به حق زنده بودن دوست باید داشت. در این گلشن به حق زنده بودن دوست باید داشت. به حق یک نفس فرخنده بودن دوست باید داشت. جهان زیبا، زمان زیبا، زمین و آسمان زیبا، چو خواهی در جهان ارزنده بودن دوست باید داشت. محبت نامه ها ای آذرخش از هرچی بسیارند، چو عشق را ارزنده بودن دوست باید داشت. السلام علیکم دوستان عزیز، مهمانان عالی قدر، حاضرین محترم، پدران، مادران، خواهران و برادران عزیز. با پدران و مادران سلام میگویم. با پیروان عاشقان سلام میگویم. رسد روز محبت بر شمایان، خانمان، جنابان سلام میگویم. باز یک سلامی گرم و جوشان از نام ما بهر شمایان دوستان عزیز میرسانیم و امروز پیوسته خرسندی در همین طرفخانه زیبا، در طرفخانه ژمچوژینه در شهر سورگوت فدراسیون روسیه، گرچنده که دیده به دیدار همدیگری ما میگذرد و دیده به دیدار میرسیم. دوستان قدماتون خوش آمدیتون، نوری دیده تاج بر سر میگویم. ای دوستان مهربان، مهرآوران خوش آمدید. عزت شناس و قدردان، صاحب دلان خوش آمدید. شد از خودم دوستان این خاندان چون بستان، در بستان بیخزان ای دوستان خوش آمدید. باز یک بار دیگر خوش آمدید میگم دوستان عزیز. سبب امروز به این طرفخانه زیبا سرجم شدن ما از آن عبارت است که اهل خاندان حسن وفا، اهل درگاه نوروز وفا، اهل خاندان عبدالله وفا پیوسته توی سنت فرزندان و نبیرگانش را و همین طرفخانه زیبا آورده است. من فرزند همین درگاه جمشید جان را اولا از نام همه شما بر این دوستان، فرزندان جمشید جان، رمیز جان و رمضان جان را بر روز توی سنتیش از نام همه شمایان عزیزان تبریک و مبارک بادی ها گفته امید به آن میبندیم که همین دوست رویکانی همین روزای ما آینده بر بایه برسند و اسای زندگی پدر و مادرشان شود. عمری دراز میخواهیم. البته تنها یک چیز رو میخوانیم که روز دامادی و عروسی همین دوست رویکان را در همین طرفخانه زیبا در حضور همه ما و شما باید گذرانیم و خرسندیشان را ادامه بخش گردانیم. ولی دوستان عزیز امروز خرسندی بالای خرسندی است، توی است، توی بالای توی است. اهل این درگاه که امروز جمشید رو ما تبریک میگویم بر روز توی سنتی فرزندانش. جمشید جان یک بار صحنه و مرحمت. درباره همین جمشید جان دوستان عزیز امروز مادر همین درگاه، مادر جمشید جان، انای مادری که ایندم واردی صحنه ما آمده است، بهتون به افتخارشان یک تا قرصک خوشرو میزنیم. مادر جمشید جان امروز کلبی جان مبارک شود، جشن پرشکوه پیغمبری دارند. 63 ساله مادر شما همینجا ایسته، دور نروید، همینجا ایسته. داره شما مبارک شده بجان. 63 ساله عمر همه مادر علاقه سپری شده است، پسی سر گشته است، ولی حالا هم جواب میتواند. میدانید ما مادر را دوستش میداریم، احترامش میکنیم، مادر را قدردانی میکنیم، مادر را پرستش میکنیم، مادر را چگل پرورش میکنیم. امروز مادر جمشید به سن پیغمبری میرسد. از نام همه شمایان عزیزان و جشن مولودشان و 63 همین عمر سالگردشان زمیرانه از نام همه شمایان عزیزان تبریک و مبارک باد میگویم. مادر عزیزی ما زنده باشد، مادر سربلند باشد، عمر دراز بیند و سر فرزندانش تا آخر عمرشان سایبان باشد. میگن که خاندانی که مادر دارد بهشت آساست. خاندانی که مادر دارد یگان غم و غصه ندارد، چون که مادر همه غصه و غمهای زندگی را پسی سر میکند، پشت خود میپرتاید، ولی کوشش میکند که فرزندانش خوشبخت و خوشحال باشد. گویم که صحن و باغ و گلشن من
بوی مادر میکند. هر لباس خانه ای من بوی مادر میکند. سالهاست آسوده و من از نگاه گرمی او، قالین و هم بستر و هم مسکن من بوی مادر میکند. بگذار از خاندان همه ما و شما بوی مادر باشد. مادر را دوستش داریم، احترامش کنیم. مادر امروز در همین خاندان هم پدر است و هم مادر. برای همین خدمتی شایسته مادر، برای توی نبیرگان مادر، برای توی فرزندان جمشید امروز بهتون یک قرصکی بلند میزنیم و بعد همین روزا را کشودک میگیم. مبارک باشد، مبارک باشد جمشید جان، مبارک باشد افا جان شیرین. روزی توی خاندان شما را به سر دسترخوانی تویانه دعوت میکنم. من بعض را آغاز میکنم و دوستان را تنها در زندگی دلگرم میسازم. زندگی با قص یاران میرود، در شمار بیشماران میرود. نامدار تا بپاید دیرتر، از جهان پس نامداران میرود. تا گل خندت برای عاشق زین گلستان، گل ازاران میرود. آرزومندان به یاد روزی نیک، روزی برف و روزی باران میرود. زندگی با قسط یاران میرود، در شمار بیشماران میرود. دوستان عزیز، زندگی امروز برای همه ما قیمت و شیرین دارد، ولی بار گرانش را برداشت میگیریم و امروز تا دم از غم و غصه های زندگی فارغ باشیم. عزیزان، سر دسترخوان تویانه آمدیم. باز یک بار دیگر همه شما را خوش آمدید میگم و چنین روزهای خوشبختی و خوشوقت ترین را ما به جدای صنعت تصور کردن نمیتونیم. امروز اهل صنعتکاران ما با سرداری دوست عزیز ما الهام جان صادق روی صحنه هنر آمده است. باز یک گروه اهل دیگر صنعتکاران ما با سرداری برادر عزیز ما نسیم جان اینجا حضور دارند که سرودهاش بهر هواداران و دوستدارانش بر دلشان مسکن میگیرد. البته گروه کرنه نوازان ما، گروه ممتازی ما امروز با سرداری دوستی عزیز ما حسن جان در این صحنه ایستادند. نوار و برداران ما استودیوی نور با سرداری دوستی عزیز ما نوردین در اینجا حضور دارد. و صدر بعد امروز من در خدمت شما هستم. عزیزان، طلب و درخواست شما را تا آخر باز برجام میارم. ای مطرب خوشاواز چند گو چاغانه آور، ساقی با بزم مستان می به بهانه آور. ای ساحر زمانه، تو ساحر زمانه، داد زمانه را ده، داد زمانه آور. کردیم از نوه یا بزم زیبای خود را، از جمله پیر و برنا این تویتان مبارک. مهر و محبت اینجاست، صدق و صداقت اینجاست. کردید توی رو برپا، این تویتان مبارک. باز یک بار دیگر برای همه شما عزیزان توی رو مبارک باد میگیم. نوبت را از الهام جان آغاز میکنیم و سروده های دلنشین را به هرتان حواله میکنیم. با افتخار الهام جان، با افتخار خدمت کنندگان همین روز دوستان یک قرصک بلند میزنیم. مرحبا. تشکر زیاده که عزیز، خسته نباشید. اول السلام علیکم پدر، مادران، خواهر برادران عزیز، دوستان مهربان، صاحبای تو اجازه دید من از نام خودم، از نام کل اشتراکچیان همیشه با توی ما میخواستم و دو سرچه توی همیشه به ما عمری دراز طلبگارم. برادر عزیز توی فرزندان مبارک باشد، پدران مهربان توی فرزندان مبارک باشد. به همین چی آرزوی نیت همین دسترخوان پرونه شدتان و یار و دوستان سرجم کردیدتان. خداوند کند که جامعه عملی پوشان سرچه ها کلان شود. خداوند کند که کلین توی شما همه ما اهلی سند آمده خدمت کنیم. بار دیگه سرچه توی خدا عمرش دراز کند، توی مبارک باشد. یک قشکی بلا میزنیم برای صاحبای توی زیده باشتان. ناگفتن امانم مادر عزیز، مادر غمخوار همیشه به خاندانی چراغ خاندانی همیشه به خاندان گویم هم خطا نمی کنیم. مادر عزیز خدا عمری دراز دهد، جشن مولود مبارک باشد. خداوند کند که همه وقت دعاگوی فرزندا دعاگوی نیبرچه ها باشند. مادر عزیز بار دیگر جشن وصال مبارک باشد. 100 ساله ها عمر بینید همراه پدرای عزیز، همراه فرزندا، فقط دعاگو باشید. توی مبارک باشد، زنده باشید دوستان عزیز. جنا گفتن امانم
یک چند سروده گوش میگرگی میخونیم به هر کشمان از نامی صاحبوی توی اشتای صاف استراتو خوش تمنا دارم. اهلی سند خیلی که اکای عزیز اکای رفشنجان گفتم، اهل سند، اهل نوار، اهل گروه کرنچیان و اینجا نگفتم ما یک چند حافظای ما در اینجا حضور دارن. خدا خواهد اهل سند ما در خدمت شما هستیم. زنده و سربلند باشید، توی مبارک باشید. اشتهای صاف تمنا دارم، زنده باشید. اولین سرود برای مادری عزیز و غمخوار میخوانم. مادری مهربان عمرتون رو دراز کنه، زنده باشید. هر یک عشق چشمانم دلم میگیرد، با اون شبهای بخوابی دلم میگیرد. با هر یک عشق چشمانم دلم میگیرد، با اون شبهای بخوابی دلم میگیرد. با هر یک مهربانی هایت من بمیرم، و دعاهای شکرانیت من بگیرم. به هر یک مهربانی هایت من بمیرم، و دعاهای شکرانیت من بگیرم. مادرم مالو پرم، مادرم جانو دلم، مادرم بالو فرم، مادرم جانو دلم. در سری گهواریم بیداری کشیدی، شب تا صبحی سحر دعایم میکردی. در سری گهواریم بیداری کشیدی، شب تا صبحی سحر دعایم میکردی. دعا میکردی و علیم میگفتی، شکری خدا میگفتی و آرزو میکردی. دعا میکردی و علیم میگفتی، شکری خدا میگفتی و آرزو میکردی. مادرم مالو فرم، مادرم جانو دلم، مادرم بالو فرم، مادرم جانو دلم. از تو دعا گیرم، شکری خدا گویم، از درگاهی الهی عمری تو را خواهم. از تو دعا گیرم، شکری خدا گویم، از درگاهی الهی عمری تو را خواهم.
باشی مادرم همیشه تو خندان، نوری چشمانم و چراغی خاندان. باشی مادرم همیشه تو خندان، نوری چشمانم و چراغی خاندان. مادرم مادرم جانو دلم، مادرم بالو فرم، مادرم جانو دلم، مادرم مادران مهربان، بار دیگر زنده سربلند باشم، توی فرزندان مبارک باشم، دعاگو باشم، زنده باشم پدران عزیز، توی مبارک باشد بار دیگر. و هر کی شما بار دیگر اشتهای صاف استراحت خوش تمنا دارم، یک چند سرودای گوش بگیرید که بهر شما میخونیم. خسته نباشید دوستان عزیز. مرحمت. مرحمت. دل به این دنیا مبر، دنیای فانی بگذرد. دل به این دنیا مبر، دنیای فانی بگذرد. نوبتی پیری چی آید، نو جوانی بگذرد. نوبتی پیری چه آید، نو جوانی بگذرد. دست و بازوی تو داری ای جوانی پهلوان. دست و بازوی تو داری ای جوانی پهلوان. دست و بازویت بیماند پهلوانی بگذرد. دست و بازویت بیماند پهلوانی بگذرد.
سرای ملک من زیرا اجل ویران کنم مهنتی 100 ساله در یک تماشا بگذره باغ و میدانی تو داری ای جوانی باغبان باغ و میدانی تو داری ای جوانی باغبان باغ و میدان بیمانه باغبانی بگذره این همه حیران بیمانه پادشاهی بگذره اصلا باشتم بدران عزیزی اشتای صاف تمانا دارم سرده بحری شما بخواه مرمت مگر از بزمی حیا در زده ای باز آتش به دلی شیش و ساغر زده ای باز آن زلفی پریشان زده ای شانه نداره بر دفتری دلها زوچی بیستر زده ای باز آن زلفی پریشان زده ای شانه نداره بر دفتری دلها زوچی بیستر زده ای باز
دل زی فروغی گوهری نظمی جهان تا دامن به چراغی بهو اختر زده ای باز بی دل زی فروغی گوهری نظمی جهان تا دامن به چراغی بهو اختر زده ای باز دامن به چراغی بهو اختر زده ای باز دامن به چراغی بهو دیگر زده ای باز زیده باشتم یک جان تشکر برای صنعتکاران خسته نباشند کلی مهمانانی مهربان اینجا چهل که اکای عزیز اکای رفشنجان گفته گذاشتن صنعتکاران این شب بسیارند خوش آمدید میگویم اکای عزیز اکای نسیم جان برادر عزیز یک دو سرود برای استاد بتن خسته نباشتم از نام نادر جان دوست عزیزم همکار میشم و از نام حسن بای حالا و یا در اینجا حضور ندارم از نام آنها این توی سری را تبریک و این آرزو حفظی بچه هاتونه بینتم مرحمت از تو من میخواهم تا که یارم باشی از تو من میخواهم تا که یارم باشی تا به پایان میرم در کنارم باشی تا به پایان میرم از تو من میخواهم تا که یارم باشی از تو من میخواهم تا که یارم باشی تا به پایان میرم در کنارم باشی تا به پایان میرم در کنارم باشی از تو من میخواهم تا که یارم باشی از تو من میخواهم تا که یارم باشی تا به پایانی رو در کنارم باشی تا به پایانی رو کنارم باشی دیگر گیرم به تو دنیای من رنگی دیگر گیرم به تو قلبی عاشق جا به جا میرم به تو قلبی عاشق جا به جا میرم از تو من میخواهم تا که یارم باشی از تو من میخواهم تا که یارم باشی
آمده یاره یار تو چرا رفتی در سماهی تو دلی بیماره تو چرا رفتی ناله دارم از غمت یاره تو چرا رفتی در سماهی تو دلی بیماره تو چرا رفتی من جانای جانانه در این میخانه شم و پروانه من در این گلخانه از خود بیگانه جانای جانانه من جانای جانانه در این میخانه شم و پروانه من در این گلخانه از خود بیگانه جانای جانانه تو بگو با من چی ها کردی یار تو چرا رفتی تو مرا از خود رها کردی یار تو چرا رفتی من جانای جانانه در این میخانه شم و پروانه من در این گلخانه از خود بیگانه جانای جانانه من جانای جانانه در این میخانه شم و پروانه من در این گلخانه از خود بیگانه جانای جانانه من جانای جانانه در این میخانه شم و پروانه من در این گلخانه از خود بیگانه جانای جانانه من جانای جانانه در این میخانه شب و پروانه من در این گلخانه از خود بیگانه جانای جانانه من در این گلخانه از خود بیگانه جانای جانانه Marhamada coração. دوستان عزیز و ارجمند همه یک چند سرودها بود امروز از طرف هم الهام جان و هم نسیم جان هنرمندان امروزه ما بهر انا همان نفرانی که امروز به سر دسترخوان تویانه ما نشسته همه با حضور توی را استقبال میگیریم و ایدام من مینگرم از طرف پیش خدمتان اهل همین طرف خانه
برای دسترخوان تیونایی ما طعم‌های گرم میگذارد. عزیزان به هر یکی شما اشتهای صاف استراحت با فراغت رو تمنا میکنم و امروز چون توی است البته هر آن نفرانی که وارد این صحنه ما آمدن البته سببگار بزم را باید همه از نزدیک دانسته باشیم. امروز با امید همین درگاه حسنوف ها درگاه عبداللهیف ها توی برپا گردانیدن. پدران و مادران این درگاه وقتی خودشان را دریغ نداشته از تاجیکستان برای همین روزه توی سراغ فرزندان و نبیرگانشان کرده آمدند. البته آنها آرزو دارند شاید یگان سلام گرم و جوشان تاجیکستان عزیزی ما را آورده باشند بهتان. برای صحنه همین روزه ما هر دو اوچه ها باباها را دعوت میکنیم که آنها امروز شخصان سببگار بزم ما هستند. تکه آنها بوده است که ما و شما همین قدر به سر دسترخوان تویانه آمدیم. بیتان برای صحنه امروز هر دو مادر را مادرای جمشید جان مادر همسر جمشید جان پدر همسر جمشید جان اکای مامور جان مادر اینجا حضور دارند. خواستیم برای صحنه بیاریم و صحنه را از سخنهای آنها باز شکرین گردانیم. مرحمت مادرای عزیز، مرحمت پدرای مهربان، صحنه برای شما. دوستان با دقت باشید. اینجا برای صحنه ما یک پدر بزرگ شخصیتون خاندان تکیهگاه همه ما با شما چون میگوییم که قبلگاه هر درگاه این پدر است. امروز پدرانی ما حضور دارند. آمدیم برای صحنه چون وارد کردیم آنها را اولا از نام همه شمایان عزیزان خوش آمدید گوییم. چون امروز خرسنده به همین درگاه پایدار است. این پدر وقتی خودشان را دریغ ندانسته آمدند. مرحمت پدر جان عزیز، خوش آمدید. مادرای مهربان خوش آمدید. بیتا سخن را از پدر آغاز میکنیم. محمود جانکو، مامور جانکو، مرحمت. اولا السلام علیکم مهمانان عزیز. ما از توجیسا آمدیم که ختم توی نبیرمان را گذرانیم. رحمت به شمایان، به همه‌تون رحمت. بگذارید دو نوروز کلان شد به وای رسد و آینده خدمت پدر و مادرش را به درجه عالی اجرا نماید. بی‌بی‌هایش را، عمک‌هایش را، تقاهایش را حرمت کند و در خدمت آنها باشند. عمری دراز بیند. چه سلامت باشد تمام وقت و کارهایشون به همهشون موفقیت آرزو میکنم. اکا مامور جان شما گفتید که همین دو نوروز آینده بر وای برسد. البته اسای زندگی پدر و مادرش شود. همین ها رو می‌نگریم. انا همین صحنه تویانه ما دعوت تاز دارد و روزی تویشان را همین قدر خرسندانه میگذرند. گویم که خانه که طفل دارد غصه در آن خانه نیست. خانه که طفل دارد غیبتی بیگانه نیست. من که از هر خاندان آید صدای کودکان نرخ هر یک خنده اش گویا وسط دردانه نیست. امروز خاندان شما توی دارد. اکا جان شیرین باز یک بار دیگر توی را مبارکباد میگویم. بگذار همین دوست رو یکان خداوند کلان کند. روزی توی دامادیش و شما آمده انمیخیل صحنه ما و سخن گویید. ابا جان خوش آمدید. خوش آمدید میگم. خرسنده امروز برای مادرای ما حد و کنار ندارد چون که شما همان فرزندان رو بر وای رساندید. من یک سخن شیرین میگفتیم. سلام علیکم مهمانان عزیز آمده. شما آمدید تا نوری دیده تازه سر خوشبخت شود، میوانه هم کلان شود، صدای وشت صاحب شود. رحمت برای قطعتون. تشکر زیاد میگم. دوستان عزیز من روی جانبی پیوندانی جمشید میبرم. جمشید کجا شد؟ جمشید مرحمت کنی کلین
همسری جمشید کجا مرحمت کنین عزیز درگاه هر دوی شما انا همین قدر مهمانان آمده است که زیبا زینت بخشیده سری دسترخوان تویانه شما خرسندی کرده ایستادن. من این روز را مبارک باد میگویم. میدونید زندگی انسان را در پهلوی ترازویش برمیکشد. یک روز انسان در بلندی های زندگی قدم میگذارد و بعضا در پستی های آن دکه میخورد. بعضا از شیرینی های زندگی مزه میچشد و بعضا از تلخی های آن روح افتاده و دلگیر میشود. امروز گرچنده که درگاه جمشید ما درگاه توجینیسا کلبی ما توی دارد و همه خرسنده میکنند. بعضا پیوسته انسان را در زندگی غم هم دلش را میشکند. امروز در همین درگاه برادری عزیزی ما عبدالسلام اکوی ما این دنیای روشنی را بر وقت پدرود گفته و فرزندانش را کوچک در همین دنیا ماند. مادر هم پدر بود و هم مادر در زیر قنات مادریش بزرگی را آورده آنها را به تربیت گرفت. زیرا امروز پدر بزرگوار جمشید نباشد هم جمشید پدروار قدم میگذارد. بزرگ آورده است که پشت دیوار غمم از پیش ما رفتی پدر. پشت دیوار غمم از پیش ما رفتی پدر. کردی ما را گریه رو با خنده ها رفتی پدر. 5 فرزندی تو را مرگی تو غافلگیر کرد. به سلام و به ودا به صدا رفتی پدر. طی نمودی هر کجا را تا به جای ما رسیم. مانده ما را ناکجا حالا کجا رفتی پدر. بود از بس که زمین روزی رسانی بیملال با قناعت بر زمین آشنا رفتی پدر. خاکسار بودی و مهمان شدی بر خاک سرد. به تکبر بودی و بر کبریا رفتی پدر. از خدای ما یک به یک بازگشتی ما به اوست. انتها آمد به سوی ابتدا رفتی پدر. از نام انا همان پدر جمشید جان برادر عزیزی من عبدالسلام اکم همه شما مهمانان عزیز به سر دسترخوان تویانه همین درگاه خوش آمدید میگویم. روح و ارواح همان برادر من تربیتگر همین درگاه باشد. همین جنهای من دائما تکیه بر روح و ارواح پدر کرده پدروار باری گران زندگی را پیش برد و یک کم مادرش را تنها نگذاشته مهربان باشد. چون میگن که تو شعر بهترین من، تو شعر بهترین من، تو عطر یاسمین من، تو ماه نازنین من، خدای در زمین من. ایا مادر فدایت من. بمیرم من برای تو نه آید کس به جای تو. همه دنیا نمی ارزد بگردی خاک پای تو. ایا مادر فدایت من. کلبی جان باز یک بار دیگر مبارک شود. باز یک بار دیگر جشن مولود شما مبارک شود. میگم نگرید قناتهای شما چه خیلی ایستادم براتون با. این روز خوشبختی را هر کس میسر نمی شود. من خوش آمدید میگوید مهمانای یک تا سخنی خوش رو کرده جمشیدی ما تبریک میکنید. فرزندای تبریک میکنید. مرحمت. رحمت باشم بود. السلام علیکم مادر و خواهرم، پدر و دادرم، مهمانان خوش‌آواز، همه شمایان را به این درگاه خیر مقدم نوری دیده تاج سر میگویم. فرزندم امروز جمشید جان فرزندانش رمضان جان و رامیز جان را ختنه تویی کرده ایستاده است. تبریک و تهنیت میگویم. الهی بچه کم 100 ساله شود. خوش و خشی خوش پیر کند. بچه هاش به نقصان کلان کند. داماد کند کلین کند. آرزو هوس از برساند. هر یک انسان اند آرزوش آرزوش برساند. پروردگار بچه هاش الهی 100 ساله شود. نامبرداری پدر و مادر شود. خدمتگاری پدر و مادر، خبرگیران آچه بابا شود. الهی پروردگار را همش به سرش امان باشد. الهی پروردگار خانه هاشون به خیر و برکت، فیض و برکتیت، تنج امانیتیت، سیاه سلامتی خاندانش اتیت،
هر جایی که قدم ماند قدم کاش نیکم باره گردد پروردگار گیرد و نگیراند همه کسب دولتی است سولتی است الهی بچه های همیشه به نقصان کلان کنه الهی همه کسی توی کاش به رمضان جان و رمضان توی عروسیش بیام دامادیش بیام همینجا همه خیر همه شمایان رو خطی ششته الهیم گذرانیم و همه روزمون همه خیر روزی خرسندی دسترخوانی شاد و مراد باشد الهی پروردگارا از نام همسرم عبدالسلام که این دنیا رو پدرود گفتم همه شما مهمانان رو تبریک میگویم از نام شوهرم رحمت تشکر زیاد میگم برای سخنهای مادر بیاید تا یک قرصک خوش رو میزنه ایا مادر بهشتی من توی تو کتاب سرنوشتی من توی تو بنای در سخن گر ساختم من نخستین پای خیشتی آن توی تو مادر سربلند باشد انا همان نخستین پای خیشت تا ابد نخستین باشد جمشید از نام جمشید از نام همسر جمشید ما امروز همه شما رو عزیزان خوش آمدید میگویم رمضان و رمضان ما امروز انا همین دستی جمشید و عصای بزرگ شود دنیا دیگر هیچ از ما هیچ زمانه هیچ دنیا همه هیچ ای هیچ زی بحری هیچ بر هیچ مپیچ دانی که زی آدمی چی میماند و پس مهر است و محبت است و باقی همه هیچ دوستان عزیز باز یک بار دیگر از نام انامین سببگاران بزم همین روزا خوش آمدید میگویم بهتون صحنه را به الهام جان میگذارم سرودهای رقصی را آغاز میکنیم همه به صحنه برای رسای تبریکاتی میبراییم و خرسندی جمشید رو شادی شریک میشیم الهام جان شما تیار رفتیم صاحبای توی جمشید جان برادر عزیز پدران مهربان مادران غمخوار بار دیگر توی فرزندان مبارک باشد امیدوارم که یکی توی بهتری میگذارد فرزنده با عمری دراز کلان شود خیلی که مادر عزیز گفتم به یگان خیلی کم بودی کمو کوسی به آچوی و به پدر کلان به مادر کلان شود خدا عمرشت یاد سردار رقصی میخوانیم همه کسا یارو خیش تباره گرفته خورسندی شده میکنه چون که این شب توی نویرگان است مادر عزیز عمری دراز بار دیگر برای شما طلبگارم سردار برای شما میخونه منم از سردار برای شما خیلی دوستان مادران مهربان همه شما به صحنه میخوان گلی نازنینم مهی مهربانم گلی نازنینم مهی مهربانم چرا قهری از من بلایت جانم بلایت جانم عزیزم چی کردم که رنجیدی از من بگو تا گناهی خودم را بدانم خودم را بدانم
بیگانم های والا کنی مادران عزیز خشت برو همه رو به صحرا آمدی گل به سرو گل به برو گل به قدم آمدی سر به دری خانه در بسته زدم آمدی سوی منی زادرن نازشو دلی تو با دلی من هیچم آوازشو آمدی سوی منی زادرن نازشو دلی تو با دلی من هیچم آوازشو چی بناز تو از آن راهی دراز آمده ای تو از آن راهی دراز چی بناز آمده ای چی بناز تو از آن راهی دراز آمده ای تو از آن راهی دراز چی بناز آمده ای چی بناز تو از آن راهی دراز آمده ای تو از آن راهی دراز چی بناز آمده ای چی بناز تو از آن راهی دراز آمده ای تو از آن راهی دراز چی بناز آمده ای آمدی گل به سرو گل به برو گل به قدم آمدی سر به دری خانه ای در بسته زدم آمدی سوی منی زادرن بازشو دلی تو با دلی من هیچم آوازشو آمدی سوی منی زادرن بازشو دلی تو با دلی من هیچم آوازشو چی بناز تو از آن راهی دراز آمده ای تو از آن راهی دراز چی بناز آمده ای چی بناز تو از آن راهی دراز آمده ای تو از آن راهی دراز چی بناز آمده ای بیا ای بابا کنی جهازه دختری خوجندی لبکا گل چقندی دختری خوجندی لبکا گل چقندی عاشق شده مرویتی شاید ما دل بندی عاشق شده مرویتی شاید ما دل بندی هدی رسا بنازم رام کلاه درازم هدی رسا بنازم شیرین شیرین نگاه دختری خوجندی لبکا گل چقندی دختری خوجندی لبکا گل چقندی عاشق شده مرویتی شاید ما دل بندی عاشق شده مرویتی شاید ما دل بندی خالته خالی بری رخساره
دختری خوشندی لبک آبر چقندی و دختری خوشندی عاشق شده من رویته شاید به ما دلبندی ای وای به ما دلبندی ای جای به ما دلبندی یک نگاه کردم نشون دو نگاه کردم نشون خاکی پایش را به چشمم توتیا کردم نشون یک نگاه کردم نشون دو نگاه کردم نشون خاکی پایش را به چشمم توتیا کردم نشون نگاه کردم نشون دو نگاه کردم نشون خاکی پایش را به چشمم توتیا کردم نشون یک نگاه کردم نشون دو نگاه کردم نشون خاکی پایش را به چشمم توتیا کردم نشون یاری من قصد جدایی از تو شد از ما نشد ترک کردی آشنایی از تو شد از ما نشد حد باز ما بزیم و با غرگشتی آشنا خوب شد که بی وفایی از تو شد از ما نشد خوب شد که بی وفایی از تو شد از ما نشد یک نگاه کردم نشد دو نگاه کردم نشد خاکی پایش را به چشمم توتیا کردم نشد یک نگاه کردم نشد دو نگاه کردم نشد خاکی پایش را به چشمم توتیا کردم نشد گلاییم و گلاییم دلمی سوزد داییم دلمی سوزد داییم لبه میشه خندان تبسمت گلاییم تبسمت گلاییم آی گلاییم دلمی سوزد داییم دلمی سوزد داییم یادم به یادت داییم روز شب روز شب نباشه خالی لب ندایی نگاه و جلوهای من زودن جلوهای من زودن
رخشا نکرده گل عشقی مرا افسانه کرده گل رفتی و از خیال من نرفتی در سینه دل خانه کرده گل رفتی و از خیال من نرفتی در سینه دل خانه کرده گل دلم را مبتلا کردی و رفتی زیخشو آشنا کردی و رفتی زیخشو آشنا کردی و رفتی مبارک بر تو یار نم نباشم و جانم سجفا کردی و رفتی و جانم سجفا کردی و رفتی زلف سیاه رخشا نکرده گل عشقی مرا افسانه کرده گل رفتی و از خیال من نرفتی در سینه دل خانه کرده گل رفتی و از خیال من نرفتی در سینه دل خانه کرده گل جان دادنکم دل و جان دادنکم جان دادنکم دل و جان دادنکم صندوق شیزی به زرگران دادنکم صندوق شیزی به زرگران دادنکم جان دادنکم دل و جان دادنکم جان دادنکم دل و جان دادنکم صندوق شیزی به زرگران دادنکم صندوق شیزی به زرگران دادنکم گیری و من یاد دیگر سن سال گذرد عشق تو ویران نشود جان دادنکم دل و جان دادنکم جان دادنکم دل و جان دادنکم صندوق شیزی به زرگران دادنکم صندوق شیزی به زرگران دادنکم منم دلبرم برگل تا جانم جانانه سیز برگل سس منم دلبرم برگل جانم جانانه سیز برگل یک جان سرورم برگله اشتر دردانه سیز برگل یک جان سرورم برگله دردم و درمانه سیز برگل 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 جانم جانانه سیز برگل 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 دردم و درمان سیز برگل آساشن سنبولم دور برگل آواز بلبلم دور برگل ساشن سنبولم دور برگل آواز بلبلم دور برگل یکی جان سرورم برگله اشتر دودانه سیز برگل یکی جان سرورم برگله
barigal barigal canım canan siz barigal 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 derdim dermanı siz barigal canım canan siz barigal bia bia كلمة درد مهربان آزم يشم حسن جمالت خیال منده شیرین نگاهت قصه جوانده دیگه دستم مستم مستی جمالت شدم خستم دستم دل به نگاهت تو کبوتری یا بیبری یا به گلستان دیلم میبری تو کبوتری یا بیبری یا به گلستان دیلم میبری سوزش عاشقی را خندیده حیران گونه مردمان درد و غمی سوزش عاشقی را خندیده حیران گونه مردمان تو کبوتری یا بیبری یا به گلستان دیلم میبری تو کبوتری یا بیبری یا به گلستان دیلم میبری کبوتری یا بیبری یا به گلستان دیلم میبری تو کبوتری یا بیبری یا به گلستان دیلم میبری تو کبوتری یا بیبری یا به گلستان دیلم میبری تو کبوتری یا بیبری یا به گلستان دیلم میبری سود و خواهش برای شما تو عشق یگانه من بی شیرات پروانه‌ام با از نگاه جان و دلم دیوانه‌ام دیوانه‌ام مرفت تو از من سر میروان مرفت تو از من مای زبان دیوانه‌ام شدم پسمان دلم رو کردی پاره افشان مال و قرم مستی شیرین زبان هستی ملکه به تو نخواهم در زندگی تو مغز جانم ملکه مال و قرم هستی ملکه شیرین زبان هستی ملکه به تو نخواهم در زندگی تو مغز جانم ملکه شیرین
از من سر دوام مرف تو از من مای زبان دیوانه‌ام شدم بزمان دلم را کردی پارم شد بیا تو عشق یگانه من بی پیشی را از پروانه‌ام باز نگاه جان و دلم دیوانه‌ام بارو پرم مستی ملیکه شیرین زبان هستی ملیکه نه تو نخواهم در زندگی تو مغز جانم ماه ملیکه بارو پرم مستی ملیکه شیرین زبان هستی ملیکه نه تو نخواهم در زندگی تو مغز جانم ماه ملیکه پدران عزیز و عزیزانه کش بگیم بله الوان الوان gulların alıp etrafından nazarlar sarıp mahalle gecelerdi musikanı koyup alıp Ali hemen yanımda tam gönderdin yanımda seni candan sevdim en güllerden alımda Kokucu gülü, kokucu gülü Senden de sevgimizi ecik gülü Koşne gülü, koşne gülü Kız onlar da senin elinden aşağı gülü Kokucu gülü, kokucu gülü Senden de sevgimizi ecik gülü Koşne gülü, koşne gülü Kız onlar da senden benden al gülü İkimiz sokak idik Sevgimiz hem bir kumbar İsmimiz yazar idik İsimden o divar O hali hemen yanımda Al gönderin yanımda Seni candan sevdim En güllerin anımda Kokucu gülü, kokucu gülü Senden de sevgimizle ecik gülü Koşne gülü, koşne gülü Kız onlar da seviminden aşağı gülü Kokucu gülü, kokucu gülü Senden de sevgimizle ecik gülü Koşne gülü, koşne gülü Kız onlar da seviminden ama gülü برای پدران عزیز سردی هندلک به ما خوش بکنه برای شما Kargalar uçsa karaylık Mardrami buyda Mardrami buyda İki kuşnik havlasızlık İçlemizin bizar İçlemizin bizar İki kuşnik havlasızlık İçlemizin bizar İçlemizin bizar
ستاره بسیار خوشکم برای مادران عزیز بخوره. برام از مادر عزیز همش بشه. برام از یک تایی منم، دو دلی در کارم. یک تایی منم، دو دلی در کارم. ستارم چشمایت ادا میشم من، تویم ببینم تمام میشم من. ای من به تو گدا میشم من، یک بار بیا سما میشم من. ستارم یک تایی منم، دو دلی در کارم. ستارم یک تایی منم، دو دلی در کارم. ستارم رنگ گلها روی شیرینت، رنگ گلها روی شیرینت. من توی در خوابم میبینم، بیدار میشم توی نبینم. ستارم یک تایی منم، دو دلی در کارم. ستارم برای همون پدران عزیز برام از مرا دیوانه کرد، رقص کرد و ناز کرد بیگانه کرد. اما مرا دیوانه کرد، رقص کرد و ناز کرد بیگانه کرد. سبزی نهی و جندی میرقصی و میلرزی. ساعت شبم من هستم، مرا با خود میبری. دیلرم مرحبا، سبزی نبرست درم. رقصیدن داشت پیچیدن داشت، میامد داشت بلرزم. دیل ربو مرحبو، سبزی نبرست درم. رقصیدن داشت پیچیدن داشت، میامد داشت بلرزم. دیوانه کرد، رقص کرد و ناز کرد بیگانه کرد. منو دیوانه کرد، رقص کرد و ناز کرد بیگانه کرد. سبزی نهی و جندی برقصی و نلرزی. ساعت شبم من هستم، مرا با خود میبری. دیل ربو مرحبا،
رسیدنش میام نکش میلرزم دیل ربو مرحبو سبزی نبرق زرامه رسیدنش پیچیدنش میام نکش میلرزم سبزی نبرد سرابم رسیدنش پیچیدنش میام نکش بلرزم دل ربو مرحبو سبزی نبرد سرابم رسیدنش پیچیدنش میام نکش بلرزم پدران عزیز برادران مهربان توی ما اکنون سر شد یک کم حافظای هم در اینجا حضور دارند سخنهای تبریک است منظرات میخونم دوستان عزیز خسته نباشتم اهل صنعت در خدمت شما هستم سرودای شوق در پیش است ناگفتن مامانم برادر عزیز من دلاور جان در اینجا حضور دارد خوش آمدید برادر عزیز یک چند دیگر حافظا در اینجا در حضور ما و شما میشن سخنو برای اکای عزیز میدیم مرحبا دوستان عزیز برای همان نفرانی که این دم بهره خرسندی اهل این خاندان در روی صحنه رقص ما بودن یک جهان تشکر زیاد میگم البته چون ایلام جان گفتم بعضی ما تنها آغاز گردید حالا سروده های باز از این شوخ چنگش و صحنه صدا میدهد و پیش از آن که نوبت رو به اهل کره نوازان گذاریم همینجا یک گروه اهل همسنفان جمشید جان سر دسترخوان توینه ما قرار دارند نفران آمدن گفتند که دوستان همین قدر حضور بزم ما دارند و آوردند یک دست آویز سخن تبریکاتیشان رو برای صحنه گذاریم بهتون در زیر کفکبه های بلند شما اهل همسنفان دوستان جمشید جان رو روی صحنه دعوت میکنیم سخنرانی آنان را گوش میکنیم چون آوردن که بستانی که ندارد کامی دوست شوق الهام نمیبخشد بدل یادی روی مهربان به لذتی دوست لذتی تامی نمیبخشد بدل می نشینم و نظاره میکنم دوستان همین جمشید جان همین روز در این صحنه ما دوره ایستاده رقص و خرسندی میکنن این همه برای توی امروزه ما بود است بهتون انا همان نفران رو روی صحنه سخن دعوت میکنیم مرحمت دوستای جمشید جان صحنه از شما مرحمت سخن رو از دوستان گوش میکنیم انا یک گروه اهل همسنفان دوستان یک به یک واردی صحنه ما میبیان مرحمت السلام علیکم مهمانان از دور و نزدیک آمده من شخصا از نام خودم از نام اهل کلکتیوی همسنفا تبریک گفته این توی رو برای جمشید جان وقتی ها خواهانم لو همیشه در زندگی کشفوال باشد خدمتگار پدر و مادر باشد از نام اهلی کلکتیوی همسنفا با یک بار تبریک جمشید جان توی خالم کنی خالم تاجینیستا خالم جیغ زنتون سرطهی همشون سوز خاله شما تبریک تویا الهی همخیل نیوره ها بومول شود الهی با همخیل تویای خوشره زیافت های خوشره همش الهی دوام تیاد هم زادرزای شما که تبریک توفه نو ارزنده ما رو به جای ارزنده قبول کنید ابرار جان من مرحمت این توفه برای شما گرید مادر جان خیلی همین سخن رو به سعیدوف ابرار داده می شود السلام علیکم پدران مادران خواهران و برادران
همسیفو خاله جان ما شما تبریک میکنیم با ختم توی نیورهاتون لوین کلان شود هم داداش با این شعر در شود همیشه همه ما همین توی سوران گردیم و خورسندی باشد رحمت یک سرودی شوخ شود برای خالم و برای جمشید جان و برای ما سراینده کنی منه تشکر زیاد میگم دوستان عزیز همین قدر سخنهای دوستان بود که امروز در روی صحنه ما بود انا همین دوستان امروز سراغ جمشید کرده و صحنه تویونا آمدن میدونید پسر توی برای انا همون مردان میآفرد که در برش از کمر مرد فرزند به دنیا آمده باشد میگن که پسر توی در بخت و سعادت پسر توی سر مهر و لطافت با هر یک خاندان توی باشد و توی پسر توی بود آغاز دولت همین خیل روزهای خورسندی پسر توی چیزی که زیبا میشد آواز کرنای کتی کرنای این برای پسر توی زیباست بیتون اهل کرنای نوازون ما امروز حضور دارد موزیکش کتی میشد همش کتی میشد همه رقص میکنیم یک جای بعد از همه آواز کرنای همین جنده باز یک هنرمندی ما دلاورشو محیدینوف آمده است روی صحنه میبیاد سروده هاشو میخواند ما باز همه یک جای میرسیم مرحمت کرنای نوازان صحنه است شما محمود جان که خوش آمدید
دوستان عزیز من برای همه قدر در زیر آهنگ دلنشینی کرنای رقص کردید جهانی سپاس میکنم. صحنه رو ترک نمیکنیم. برای صحنه هنر این دفعه هنرمند ما امروز دلاور شو آمده است. بهتون سرودهای رقصی رو باز برای صحنه میمونیم. همه بر رقص ها تیاری بینم مرحمت رقص میکنیم. اول السلام علیکم پدران، مادران، خواهران، برادران، مهمانان عالی قدر. اجازه فرمایید شخصا از نام خودم از نام اهل صنعت و پسرکای توی عمر دراز صحت سلامتی مثل پدر بابای خودشان نامبردار دیگه خداشان باشن. جمشید جان تبریک. از نام هنسفی از نام هنسیفاتون هم تبریک شما. از نام عبدالجلال تبریک. مرحمت سرودای رقصی میخوایم همه بر رقص. مرحمت.
یا کمه ها شیرین زبان وای بلند نماده تاجیک چه گبر واده هر کجا کجا ده آشین نقدر واده شکایت دارم حواله دار به تو میگویم حواله دار به تو میگویم شکایت دارم شکایت دارم حواله دار به تو میگویم حواله دار به تو میگویم حواله دار به تو میگویم حواله دار به تو میگویم
جان من تو ماه من گل جهان یاری من تو ماه من گل جهان جان من تو ماه جانا تو در کجایی خندان و دیل رهایی جانا تو در کجایی خندان و دیل رهایی از بحر دیدنی من چرا نمیبرایی از بحر دیدنی من چرا نمیبرایی تو در کجایی خندان و دیل ربایی جانا تو در کجایی خندان و دیل ربایی از بحر دیدنی من چرا نمیبرایی از بحر دیدنی من چرا نمیبرایی چرا نمیبرایی برای جاسا بخوایم برمان زندگی رفیقه مانند یک دیگر نیست بر یادی دولتی دوست از دنیای اثر نیست دنیا ترانه‌ایمه با دوستانی همدم با عشق و خنده های در روزی شادی و غم جان دوستان جانی جهان دوستان با صداقت با محبت بهتر ز جان دوستان جان دوستان جانی جهان دوستان
بهترسی جان دوستان جان دوستان جان دوستان جان جهان دوستان با صداقت با محبت بهترسی جان دوستان جان دوستان جان دوستان جان جهان دوستان مهربانان همزبانان بهترسی جان دوستان دلم زلیخا عزیز دلم زلیخا یاد خوش دلم زلیخا عزیز دلم زلیخا باور مکن که لحظه از تو دلم زلیخا باور مکن که لحظه از تو دلم زلیخا تو عشقی اولینه تو عشقی آخرینه تو عشقی اولینه تو عشقی آخرینه حسنی من زبانی خود با خودی من عجینه حسنی من زبانی خود با خودی من عجینه از تو چشماش مگو از نگاهاش مگو از تو چشماش مگو از نگاهاش مگو چقدر دیر برا سرگردانی وای مگو عاشقم عاشقی دل دیوانی وای مگو چقدر دیر برا سرگردانی وای مگو عاشقم عاشقی دل دیوانی وای مگو یار خوش دلم زلیخا عزیز دلم زلیخا یار خوش دلم زلیخا عزیز دلم زلیخا باور مکن که لحظه از تو دلم زلیخا باور مکن که لحظه از تو دلم زلیخا از تو چشماش مگو از نگاهاش مگو از تو چشماش مگو از نگاهاش مگو چقدر دیر برا سرگردانی وای مگو عاشقم عاشقی دل دیوانی وای مگو چقدر دیر برا سرگردانی وای مگو عاشقم عاشقی دل دیوانی وای مگو یاری خوش دلم زلیخا عزیز دلم زلیخا یاری خوش دلم زلیخا عزیز دلم زلیخا باور مکن که لحظه از تو دلم زلیخا باور مکن که لحظه از تو دلم زلیخا تو عشقی اولینه تو عشقی آخرینه تو عشقی اولینه تو عشقی آخرینه حسنی من زبانی خود با خودی من عجینه حسنی من زبانی خود با خودی من عجینه لبک دستم آن لبک شکر شیرین گردد کامی من بوسه دهی اگر لبک دستم آن لبک شکر شیرین گردد کامی من بوسه دهی اگر شیرین گردد کامی من بوسه دهی اگر شیرین تر از لبی تو من ندیدم
لبکات ازم آن لبکات شکر شیرین گردد کامی من بوسه دهی اگر ای لبکات ازم آن لبکات شکر شیرین گردد کامی من بوسه دهی اگر شیرین گردد کامی من بوسه دهی اگر بوسه دهی اگر بوسه دهی اگر بخشم بسیار خوب خواهش کردم من برای مادرتن سور میخوام موقعی طلب مرا مدراش ما مادرت شو کتیم دکilmesen خفه بولمن خفه بولمن لجلمه بکilmesen خفه بولمن خفه بولمن شو کتیم دکilmesen خفه بولمن خفه بولمن لجلمه بکilmesen خفه بولمن خفه بولمن آسمانında yıldız insan güzel nurin gündüz insan آسمانında yıldız insan güzel nurin gündüz insan sen rencizem ben özümde خفه بولمن خفه بولمن sen rencizem ben özümde خفه بولمن خفه بولمن Hey! Yeah, you say
باری دیگر صد سال گذرد عشق تو بیهان نشود جان داو درکم دلی جان داو درکم جان داو درکم دلی جان داو درکم صندوق چیزی بیزرگران داو درکم صندوق چیزی بیزرگران داو درکم دلبرم بریگر جانی جانان نصیب بریگر سزنم دلبرم بریگر جانم جانان نصیب بریگر یکی جهان سر برم بریگر جانم جانان نصیب بریگر یکی جهان سر برم بریگر جانم جانان نصیب بریگر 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 جانم جانان نصیب بریگر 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 جانم جانان نصیب بریگر هر مسیح درستی باید دولتش بس قشبم ما هم دولتوی سر و تاش بس قشبم ما باید دولتش بس قشبم ما هم دولتوی سر و تاش بس قشبم ما باره اگر مدر کدر بربنی مسکین باید دولتش بس قشبم ما باره اگر مدر کدر بربنی مسکین باید دولتش بس قشبم ما باید دولتش بس قشبم ما باید دولتش بس قشبم ما Sarayli, Marda, Biuriga, Marga
زنده سلامت باشید. مرحبا دکتر رفشان. تشکر زیاد میگم. همینجا هم ترک نمیکنیم صحنه. اویله حسنوفو، اویله نوروزفو یک بار پیش من با سردار بیرجاب کلبیم کنه اهم کلان اهل اویله ما. کلبی جا مرحمت همینجا یک بار یک جای همه اتونه دعوت میکنم. حسنیدین کجا رفت؟ حسنیدی بیا. جمشید کنی دل شد؟ بیا همه دعوت میکنم. همینجا کلینوی هم بیتون. یک بار بیتون همینجا کروگ میستیم همینجا و یک تا شیرینی خوش روی تویانه ما تیار همین روز. همه ما دوره میگیریم، دوره کلان میگیریم نکی. معنیش؟ نبینی تو خیشو تا بروی منه. نایم جون کنی. نایم جون اینجا بیا. همینه با وقتر گویی نمیشد. نایم جون اینجا بیا. انا همین روز نایم جون ما جشن مولود دارد. نایم جون از نام انمی خیشو تبارو، از نام اهل نشست، از نام مردمی که سری دسترخوانی تویونه جمشیدی ما آمده است تو داره که نست به روز مولود تبریک میکنم. بگذار 100 ساله ها عمر بینه انمی خیل درونی مانده باشه. کلبه کلام همین جا ویسید، همین جا ویسید که یک تا شما همین جا ویسید. اویلی ما با همین روز انا الهیم هم خیل باشد. کلبی جان کلبی کلان همین روز اویلی ما با منه کلان سال همه کلان ترین ما شما سخت احترام میکنیم، دوست میداریم. من حسنیدین یک تا نمگو منم قطعی یانشنده منم هیا. اکنون انا همین مابین صحنه ما و انامو شیرینی تویونه دعوت میکنیم. کنی جانچو کلینوی نقص سیکین راه مکشیم شیرینی صحنه میبریم. یک تا قرصک خوش رو میزنیم. نگرید همین روزه شیرینی دیدم من خودم هم حیران که چه خیل امروز با شیرینی دیگر خیل آمد روی صحنه ما. رمضان رمیز جان کنه بیا هر دوت جمشید بیا بچه ها تا گیر صحنه و انمی روزه توی خورسنده ابدا و خاطری ما میماند. محرمت جمشید تو جینوسا کلبی محرمت کلبی جانی عزیز نزد شیرینی میبیاییم. محرمت کلی خدا کنه شیرین جانفا محرمت. انا با یک جایگی مادرها همین روز فرزندای همین درگاه یک شیرینی رو در نزد شما آوردن بهتون. با قرصک های بلندی همه شما اجازت میگذاریم شیرینی رو میبریم. مرحبا جمشید. انا همین خیل همین خاندان هر روزشان توی باشد. مرحبا جمشید گوش کن یک بار قطعی زاد روزش همین روز باز یک بار دیگر تبریک میکنیم. مرحمت کلین اکن دهنای مادر شیرین میکنیم. مادرها همه چیزی قیمتر از همه شخصی با حرمت شخصی از همه بالاترین حساب میرن. مادرای یک بار کمشون شیرین میکنیم با خرسک های بلند. محمود جان اکو مرحمت نزد دخترتان با یک بار دعوت میکنم. اکو جانی شیرین مرحمت. الهو همین خیل خورسندی همین درگاه دایم و پایدار باشد. در بین همین خیل فرزندا هر روز توی باشد. مبارک شود. خرسک بزنیم دوستان.
анакун аз тарафи пешхизматони ҳамин тарафхона барои дастурхони тӯёнаи мо келби калон якта ҷамшед марҳамат келби калон ба марҳамат шумо барои ҳамаи мо модар марҳамат ана якта қарсаки баланд мезанем саҷон ташаккури зиёд ҳамин рӯз боз як ҳунарманди мо аз деҳаи қарачқуми худамо давлатшо омадааст бо суруди қарачқум давои сар мекунем майнаш саҳнае хушрӯ мекунем аҳли оилаи мулло наврӯзовҳо мулло наврӯз бобои мо марҳамат ҳама мо хурсандӣ мекунем дӯстои ҷамшедҷон марҳамат шуморо рӯи саҳна якҷоя ҳама мо хурсандӣ мекунем имрӯз тӯй барои ҳамин қадар мардум марҳамат давлатшо то тайёри дидани давлатшо аз номи анами маҳмудҷонакои ман тоҷинисо келби кане шумо аз номи бародаратон ана ҳамин рӯз акоҷонам гуфтанд ки аз номи ман якта хушрӯ кара табрик мекунӣ гуфтанд аз номи акоҷони шеринам шумои рӯзи мавлудатон ки аввалан сад бадароед баъдан ба рӯзи тӯи набирагонатон табрик мекунам келбиҷон шумо сиҳат саломат бошед мо ягон ғам надорем ба ҷои падар албатта ба ҷои падар саломат бошам акоҷон хуш омадед суруд мешад ҳамроҳ ҳама якҷоя мерасем марҳамат ман гуфтам акоҷон аноми шумо табрик кардам ана давлатҷон марҳамат به نام خداوند بخشنده مهربان سلام عرض میکنم اولا مردمی برشکم السلام علیکم توی مبارک شود بعدا پدران بزرگوار مادران مهربان خواهران و برادران شیرین زبانی عالی‌قدر سلام من همه شمایان رو در این تالار بسیار هم زیبا خیر مقدم نوری دیده تاج بر سر میکنم سلام شخصا از نام شاکران برادر عزیزم از نام خودم از نام اهل خانواده از نام کل صنعتکاران که در اینجا حضور دارند صاحبان توی تبریک میکنم با روز ختنه توی اکوی عزیزم از نام همسین‌ها تبریک میکنم با شرافت آنها در اینجا هستیم صاحبان توی بار دیگر توی مبارک شود دادرچه روی کلام شود ساله شود برای پدرجان مادرجانشون لا خدمت کنند در دلشان چه آرزویی داشته باشند خداوند متعال جامعه امان بشوند سلامت باشین توی مبارک شود من موافقه طلب مردم قرشکوم یک سرودی قرشکوم میکنم برای همه شما یک خرسکی بلند برای دوستی‌ها لا کلام شما زنده باشید از نام همجانانکو از نام آقای سلامت تبریک میگیم Oldu sormam beni. Kameraya gir. زیبا دیاری من توی مهرت و جان من توی وصفت سرایم من سرود خرج کن زیبا دیاری من توی مهرت و جان من توی وصفت سرایم من سرود خرج کن زنده باشه ای مهمانا برقص توی مبارک شود زنده باشه برقصه نگهبان تاجیکستان سرپناهت کنی بادم ذاتی باکت آری سامان مردمانت مردی میدان نگهبانت تاجیکستان سرپناهت کنی بادم ذاتی باکت آری سامان مردمانت مردی میدان زیبا دیاری من توی مهرت و جانی من توی
وصفت سرایم من سرود هرچ خون زیبا دیار من توی مهرت و جان من توی وصفت سرایم من سرود هرچ خون زینه باشه نرسه یه باری سرانت مردی شجاع دخترانت زیبا سیما شکوفان باش زیبا دیار تا که بیدان تو تاجدار بی سرانت مردی شجاع دخترانت زیبا سیما شکوفان باش زیبا دیار تا که بیدان تو تاجدار زیبا دیار من توی مهرت و جان من توی وصفت سرایم من سرود هرچ کن زیبا دیار من توی مهرت و جان من توی وصفت سرایم من سرود هرچ کن زینه باشه معلوم از صدای تایانه میخوانه برای شما صدای شیخ یعنی میلفسه ایمانا توی مبارک شود عشق یگانه من که پیش راحت پروانه‌ام با از نگاهت جان و دلم دیوانه‌ام مرفت و از من سر بیروان مرفت و از من ماهی تابان دیوانه‌ام شدم پزمان دلم را کردی پار افشان بال و پرم هستی ملکت شیرین زبان هستی ملکت به تو نخواهم در زندگی تو مغزی جانم ملکت بال و پرم هستی ملکت شیرین زبان هستی ملکت به تو نخواهم در زندگی تو مغزی جانم ملکت زینه باشه اصلا از من سر بیروان مرفت و از من ماهی تابان حیوانه‌ام شدم پزمان دلم را کردی پار افشان بیا تو عشق یگانه من که پیش راحت پروانه‌ام با از نگاهت جان و دلم دیوانه‌ام بال و پرم هستی ملکت شیرین زبان هستی ملکت به تو نخواهم در زندگی تو مغزی جانم ملکت بال و پرم هستی ملکت شیرین زبان هستی ملکت به تو نخواهم در زندگی تو مغزی جانم ملکت منم از جان دوستان میکنیم زینه باشه برای دوستای بیانه در زندگی رفیقه
مانند یک دیگر نیست در یاد دولتی دوست از دشمن اثر نیست یاران برای یاری حالا به هر رقیبم طرز سی عالمم نیست تا دوستان قریبم دنیا ترانه ایمه با دوستانی همدم با عشق و خنده های در روزی شادی بوغم از ظلم و از خطاها وارسته میتوانم آینه خواهی تقدیر در چشم دوستانم جان دوستان جان دوستان جانی جهان دوستان با صداقت با محبت به طرز جان دوستان جان دوستان جان دوستان جانی جهان دوستان مهربانان هم زبانان به طرز جان دوستان زنه باشه برقصه قدری بالای شما بردارم قدری مرا مهنتان گرمی بخشد دنیای دور و زمان صد درد و رنجی عالم از سر شود گریزان تا همدمی شمایم ای دوستان عزیزان با شما بشو غنیمت و گنجی زمان مرا بر از شماست روحی روانم شاد و بخش و دوانگر دستتون بدهد دست دستی صد با خوب بوستان در جواب عاجزم من ای مهربان دوستان جان دوستان جان دوستان جانی جهان دوستان با صداقت با محبت به طرز جان دوستان جان دوستان جان دوستان جانی جهان دوستان مهربانان هم زبانان به طرز جان دوستان دایم برابری من یارو برادری من نامی نکویت دوست از شیر و شکری من در عالمی که کس را با یک دیرم نگیرم خوش باد یاد یاران گر وقتی خان میگیرم جان دوستان جان دوستان جانی جهان دوستان با صداقت با محبت به طرز جان دوستان جان دوستان جان دوستان جانی جهان دوستان مهربانان هم زبانان به طرز جان دوستان قدرت چو بینم دونم نهالی راقت نبینم یارم نیامد گرچم نشستم یارم نیامد یادم نباشد قدرت چو بینم دونم نهالی راقت نبینم یادم نباشد قدرت چو بینم دونم نهالی راقت نبینم تو کی ای بی وفا نمی آیی مردم از غم چرا نمی آیی تو کی ای بی وفا نمی آیی مردم از غم چرا نمی آیی
فدای لالی لبی روی تویم همیشه در طلبی روی تویم فدای لالی لبی روی تویم همیشه در طلبی روی تویم هزاره شده از کی آیی زمان دیگر نشود بازایی هزاره شده از کی آیی زمان دیگر نشود بازایی یک دم نباشه حد چوبینم دونم نیحالی داغت نبینم یک دم نباشه حد چوبینم دونم نیحالی داغت نبینم من زرینه میخونیم برای جوانو زنده باشین یعنی میرقصیم زنده باشه بسویم نگاهه نکردی ایلی مرا صد باره کردی من عاشق تو شدم کی ها زرینه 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 من عاشق تو شدم کی ها زرینه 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 عاشقت شدم دیوانه دیوانه زرینه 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 عاشقت شدم دیوانه دیوانه زرینه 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 برایم به کوه‌های بلند میچیدم گل‌های رنگارنگ این بدی بلند هرچی یک بوسه زرینه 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 این بدی بلند هرچی یک بوسه زرینه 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 عاشقت شدم دیوانه دیوانه زرینه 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 عاشقت شدم دیوانه دیوانه زرینه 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 نگاهه نکردی دلی مرا صد باره کردی من عاشق تو شدم کی ها زرینه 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 من عاشق تو شدم کی ها زرینه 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 عاشقت شدم دیوانه دیوانه زرینه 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 عاشقت شدم دیوانه دیوانه زرینه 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 زنده باشه برای برادران عزیز یک چند سرودان میخوانیم. آشای با مزه تاجیکانه هم تیار برای یاری دوستان و هر یک شما اشتهای صاف تمنا دارم. صاحبای تو با امید غرزو آشای پلو آوردم. اشتهای صاف تمنا دارم. برای یاری برادران سرودان میخوانیم. مرحمت. سلام علیکم شما. شمدن خاند شادی لبانی تو من کشته
شوم عمره از ته نگاهی تو دل زنده شوم ناگه از مهر و وفایی تو مبارک باشه مبارک باشد آقا نیست جمشید جان باشه قشنگمون نگو که یادت نمیاد برای پاییزه عشق یکی یکی رفته به باد شکست از غم چشمان دله که مثل یک کوه بدون از تو شبای من همش تکرار اندوه زبن سلامت عشق بوز خوابت دوست دارم روی نار
نمیشه خندم بودم همیشه درد که دل آزاره دوام نمیشه لاله کنم نمیشه خندم بودم همیشه چیچی بارا نگیم شتر نمیشه ای یار بیا دلدار بیا دلم رو بودی تو یار بیا ای یار بیا دلدار بیا دلم رو بودی تو یار بیا کاشکی دانم دوای چشمان تو شدی دردون گوای چشمان یا کی بینم رهای عشقام تو خودی زدون گرمای اجرام ای یار بیا دلدار بیا دلم رو بودی تو یار بیا ای یار بیا دلدار بیا دلم رو بودی تو یار بیا بیا ای پسرک چیکم ای دشمن بینیتم ای کانجی بیا مرم یا بیا مرم ای دخترک چیکم ای دشمن بینیتم ای کانجی بیا مرم یا بیا مرم ناله کنم نمیشه خندم بودم همیشه درد که دل آزاره دوام نمیشه ناله کنم نمیشه خندم بودم همیشه چیچی بارا نگیم شتر نمیشه ای یار بیا دلدار بیا دلم رو بودی تو یار بیا ای یار بیا دلدار بیا دلم رو بودی تو یار بیا سلام شما اگه جانانه‌ای نشان چرایی اگه جانانه‌ای نشان چرایی دلمه دیدم دلم چرایی هوا ای وای خدا ای وای خدایم هوا ای وای خدا ای وای خدایم دلمه میشکستایی میشکستم دو سه روز از بود یک گل نیامد صدایی خامشی بلبل نیامد لب دست بارانی بود ببوسه چرا بلبل بسد گل نیامد چرا بلبل بسد گل نیامد هوا ای وای خدا ای وای خدایم هوا ای وای خدا ای وای خدایم دلمه میشکستایی میشکستم به وفایارم کردم بارم میشنوی آشنا از دلی زارم به وفایارم کردم بارم میشنوی آشنا از دلی زارم میشنوی آشنا از دلی زارم
دل جدا عقل جدا دیده جدا عاشقمه دل جدا عقل جدا دیده جدا عاشقمه چی کنم عاشقمه به خدا عاشقمه چی کنم عاشقمه به خدا عاشقمه عاشقمه دل جدا عقل جدا دیده جدا عاشقمه چی کنم عاشقمه به خدا عاشقمه چی کنم عاشقمه به خدا عاشقمه بسیله نامی او نامه ایش نامی او نامه ای بخت نامی او نامه ایش ای خوشا بر دل من شروحم نامه ایش ای خوشا بر دل من شروحم نامه ایش ای جدا عقل جدا دیده جدا عاشقمه دل جدا عقل جدا دیده جدا عاشقمه چی کنم عاشقمه به خدا عاشقمه چی کنم عاشقمه به خدا عاشقمه لای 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 لا لا لای لا لای لا لای لا لای لا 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 لای لا لای لا لای لا لای لا لا لای لا لای لا لای لا Так и хочется сказать, девочка, стоп, не надо будущего хвостом падай, оно кроме твоей северной, звучит от сердца моего, девочка, стоп, не надо, поверь же мне, я парень, то, что надо, хочу я быть всегда с тобою рядом, дыханием сердца твоего. Сказать, девочка, стоп, не надо будущего хвостом падай, потом кроме твоими северной, звучит от сердца моего, девочка, стоп, не надо, поверь же мне, я парень, то, что надо, хочу я быть всегда с тобою рядом, дыханием сердца твоего.
بله بله ناز نکن نازنین از شیر رنجیدی یکی بخوابی شیرین مرا ندیدی ناز نکن نازنین از شیر رنجیدی یکی بخوابی شیرین مرا ندیدی بله بله وای چشمانی خمار و ناز مگردانی انا مرزی سری بریدم ترسانی وای مگرزی سری بریدم ترسیدم انا در کوچه عاشقانه میافتیدم وای مگرزی سری بریدم ترسیدم انا در کوچه عاشقانه میافتیدم ناز نکن نازنین از شیر رنجیدی یکی بخوابی شیرین مرا ندیدی ناز نکن نازنین از شیر رنجیدی یکی بخوابی شیرین مرا ندیدی بله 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 یکی بخوابی شیرین مرا ندیدی ناز نکن نازنین از شیر رنجیدی یکی بخوابی شیرین مرا ندیدی عاشقی رویت من بسته مویت من کشته رویت من سر زیبا عاشقی رویت من بسته مویت من کشته رویت من سر زیبا عاشقی رویت من بسته مویت من کشته رویت من سر زیبا عاشقی رویت من بسته مویت من کشته رویت من سر زیبا عاشقی رویت من بسته مویت من کشته رویت من سر زیبا عاشقی رویت من بسته مویت من کشته رویت من سر زیبا دوستروی کوی من اینجا دخترچوی بازی بی خوشروی ما
یک چند سخنهای تبریکی داشتیم. یک گوش میکنیم. پدر مادران عزیز как вас зовут, девочки? Меҳринигор хон ва Нурона хон. Ай, красавица. Стихи знаешь? Давай. پدران رمضان رامبی رحمت برای دستورکان عزیز بخونیم. توی است برایتان سلام آوردیم، صد مهر و محبت و پیام آوردیم. رامیز و رمضان بهر شما ما امروز اقبال به بخت پردوام آوردیم. بگذار بختتان اقبالتان پاینده باد. السلام علیکم مهمانان عزیز، پدران، مادران، خواهران و برادران عزیز. امروز باعث خوشی و خرسندی است و شادمانی است که دو تفلک دسترویه که ما رامیز و رمضان توی ختنه تویی دارند. عزیزان دل، از نام اهل عائله‌مان به این دو تفلک نوجوان ایام خوشی کودکی در آینده خوشبختی، سربلندی، کامیابی های بی‌نظیر را تمنا میکنم. بگذار افتخار عائله حسن‌فا باشد. و نهایت در اینجا شخصی غمخوار و مهربان حضور دارند که عزیزی هر یکی ما فرزندان هستند. مادر مهربانمان هستند. به سین مبارک 63 سالگی رسیدند. از تحت دل مبارکباد میگویم مادر جان عزیز، همیشه صحت سلامت دعاگوی ما فرزندان باشید، راهنمای ما باشید و خداوند کند که 100 سالگیتان را نیز در اهل جمع آمدی همین 5 پسرتان و 5 عروستان و 1 دختر نازنینتان و داماد مهربانتان به قید گیریم در جمع آمدی همگان و خداوند کند که نرگزه و جمشید امکش همیشه خوشبخت باشند، سربلند باشند، سعادتمند باشند و چی آرزوی در دل میپرورند و امروز توی تفلکانشان را به قید میگیریم. در آینده برای این دو طفل بگذار عروسی و دامادیشان را نیز به قید گیریم. در حضور همه همگان باشد. الهم دائما صحت سلامت، خوشبخت و سربلند و مثل همین روزه نرگزه و جمشید مکش جوان بمانید، خوشبخت بمانید، سربلند بمانید. رحمتی کلام عزیزان دل، همیشه صحت سلامت باشید. رحمت به دقتتان. تشکر زیاد خواهر عزیز. سخنهای بهترین بود از جانب خواهر مهربان برای مادر، برای دادر، برای چنکا. جمشید جان فرزندا چه خیلی که خواهر عزیز گفتن همه وقت سربلند باشن، مادر مهربان هم عمرشان دراز باشن. ای دوستان عزیز خسته نباشتان. صاحبای توی بسیار خوش کننده. یک دو سه سرود دیگر میخوانیم، همگان شب بخیر میخوانیم، خرسندی شده سرجم میکنیم. زنده باشتان مادران مهربان، خسته نباشتان. یک دو سه سرود میخوانم و صحنه همه شما تکلیف میکنم. مرحمت. سری کوهی بلند نی میکشد یا بکاشش اسمایی سر میکشد یا سری کوهی بلند نی میکشد یا بکاشش اسمایی سر میکشد یا نمیدانم که او سادش کی باشد بروی دفترم خط میکشد یا نمیدانم که او استادش کی باشد بروی دفترم خط میکشد یا لا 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 انگوری باقی خاله لا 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 انگوری باقی خاله لبت خندو لبت خندو لبت خند آدو دستی ادب چای دادنت خند لبت خندو لبت خندو لبت خند آدو دستی ادب چای دادنت خند و بالینی
سرما درد هم و تقدیری خدا تن دادن هم لالا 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 انگوری باقی خاله لالا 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 انگوری باقی خاله مایان را عجایب نور بخشیدی تو این شب محفلی ما را نوایی جور بخشیدی من این شب با هوس چندان سرودی نم میخوانم من این شب با هوس چندان سرودی نم میخوانم تو این شب هم نوایی من تو این شب هم نوایی من چو شمعی انجمن گشتی عبزمی پر صفایی ما جوان و پیر میرقصن عبزمی پر صفایی ما جوان و پیر میرقصن تو باشی مثل طاووسه پریده در چمن گشتی تو باشی مثل طاووسه پریده در چمن گشتی مفتون دیدایی تویم حالم خراب است حالم خراب است حالم خراب است سرمستی لبهایی تویم چشمم پراب است چشمم پراب است چشمم پراب است در کوچه های زندگی همچون غریبه همچون غریبه در کوچه های زندگی همچون غریبه همچون غریبه به تو در این غم خانه ها جان در عذاب است جان در عذاب است جان در عذاب است به تو در این غم خانه ها جان در عذاب است جان در عذاب است جان در عذاب است از تو وفا میخواستم و اما چی دیدم اما چی دیدم از تو وفا میخواستم و اما چی دیدم اما چی دیدم هردی جفا و بر سرم شروع شراب است شروع شراب است شروع شراب است هردی جفا و بر سرم شروع شراب است شروع شراب است شروع شراب است مفتون دیداری تویم حالم خراب است حالم خراب است حالم خراب است سرمستی لبهایی تویم چشمم پراب است چشمم پراب است چشمم پراب است مثل تو زیبا ندیدم ای سنم زیبا سنم دیده ای شهرها ندیدم ای سنم زیبا سنم مثل تو زیبا ندیدم ای سنم زیبا سنم دیده ای شهرها ندیدم ای سنم زیبا سنم هر کجا رفتم بدیدم هر نمود گل دختره مثل تو اصلا ندیدم ای سنم زیبا سنم مثل تو اصلا ندیدم ای سنم زیبا سنم Much
تو زیبا سنم ای سنم ای سنم ای سنم زیبا سنم ای سنم ای سنم ای سنم زیبا سنم دو چشمانی کبودت نیلی ما رو ربود است دو ابروی سیاه است هزار و یک سرود است دو چشمانی کبود است نیلی ما رو ربود است دو ابروی سیاه است هزار و یک سرود است هزار و یک سرود است من ترانه خوانم شعری عاشقانه خوانم با تو من ترانه خوانم شعری عاشقانه خوانم زی محبتی دلی کو صد و یک فسانه خوانم زی محبتی دلی کو صد و یک فسانه خوانم دو چشمانی کبودت نیلی ما را ربود است دو ابروی سیاه است هزار و یک سرود است دو چشمان کبود است نیلی ما را ربود است دو ابروی سیاه است هزار و یک سرود است هزار و یک سرود است دوستان عزیز هزار همکاران مهربان برای رقص‌های زیبای شما برای دستگیری شما ناگفتن نمانه اینجا بسیار خواهش کنم پدر عزیز یک تویگا یک عزیز سلام برای شما دوستان عزیز و ارجمند با یک بار دیگر برای نهمه قدر اسای زیبای شما که امروز در صحنه تویانه ما بود یک جهان مینداره ایثار میکنیم البته انعنه تویانه پسرتوی بود است که امروز در انهمی طرف خانه زیبای ما باید در روز پسر تویبه گفته یک بار آوازه بلند کنیم عبدالرحیمک های ما همینجا در حضور داشتی هم خواهش کردن که عبدالرحیمک های ما یک بار به صحنه برآمده یک بار تویگه گویند بیایتون با خرسک های بلندی شما این برادر را روی صحنه میخونیم خوش آمدید من امروز روز توی است خیش شد تبارای ما و شما همه سرجم آمدن بیتون یک تا خوش رو کرده آوازه بلند میکنیم تویگه میگویم جمشید کجا شد حسنی دیم بیا من رحمان رئیس حسنی دیم وظیفه صاحب شده باید اجرا کنم تویبه و شهری سرگوتانده توی خانی جمچو جیننده ارتیست آخوجان کارنای آقادغان آشپز آتوشکان اومدنگیر و تویبه انی مولانا اوروز بومبه انی جمشید جنبه میوره تویبه اومدنگیر سیگی ناباقی Rahman. Ne bude goz bir banga veş. Toyba. Ani mulona roz bomba. Ani fazla makam ben üsüldüm ben evre toyba. Toy khur boşi omdan gel.
تویبه اشخور باشه عمدنگیر hani Tursun'a bakan be hani Tursun'a bakan be Moulana Avroz bo oma psere shomba amakan be artist akhujam bo takrar mikunam az saati 2 ta saati ashe to'y holi ham bevaqt shude ishni omdangir hani Mahmud jona bakan be to'y xoni jem jujinanda و انی جمشید جنبه انی عبدالسلام اکانبه انی هم اکانبه دیلش فضلدون بابونبه دک شما بایتون موردم خانی جمشید نومی باش کن رمضان جنبه Ramiz Jomba, Oshkur boşu omdangi. Töybe rahmat. Teşekkür ediyorum. عبدالرحیم اکو الهی سلامت باشد اوضاعتون خسته نباشد یکمین بار باشدم شما حق خانی خوش رو کردید حیاتم بایم که شده من وای نخوشم به استور نگرده بودی تو تویبه انی نوروز هوا عبدالصمد معلم به Abdusalom Suvarshiga Komba Ahmedov Abdurashid ba Malim ba Fazlidin Bobom ba To'xtasun Amakan ba Hani Pulod Amakan ba hani Mahmud Jonkudova Abdujalol eser yok o iyi ya Oğlum boz omdu mu ince yok değil mi? Cümlesi hani Abdujalol be Sartoyi ve Nevaratoyi ve omdangi Töybe hani üstüne bağlantar mı bu? تویبه hani fazla bakan usundim ben ne var تویبه abi ya vakti hamsoyma azim boğumda gibi dön domin hani Dilşod Jomba psiri Absalom Akomba sar تویبه omdan gel holi boz omdu peşam ne mi insan yok hani Absalom Akomba şoyim boy be nevara toyib sar toyib omdan gel haqqu hamzoya oshur boşu omdan gel rahmat akum bana تشکر زیاد دوستان عزیز و ارجمند البته این آنانه توجیکانه ما بود که در روز انعام خیل پسر توی ها باید تویبه باشد دوستان عزیز مرحمت یک دوست سرود شوخ آخران برای همسنفای جمشید جان برای اهل خاندان سرود میشد مرحمت همه برآمده رقص میکنیم بعدا تویگه برای همه بوده است برای اهل جهانزیب زیده باشتم دوستان عزیز
خیلی دوستان عزیز یک دو سرود بخونم همه کسا خورسندی شده میکنیم صدا برای شما میخونیم برامد چو میده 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 آه چو میده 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 دل دار نرنجه دلش نکنی گنده دل دار نرنجه دلش نکنی گنده ای دخترکی سبزی نیرومانی عاشق شدنم را تو خودت میدانی ای دخترکی سبزی نیرومانی عاشق شدنم را تو خودت میدانی فرمان اکاد نگاهی بد بد نکنه داماد که شمم سانی خجل میمانی فرمان اکاد نگاهی بد بد نکنه داماد که شمم سانی خجل میمانی آه چو میده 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 آه چو میده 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 دل دار نرنجه دلش نکنی گنده دل دار نرنجه دلش نکنی گنده ای دخترکی سفیدکی رومانی جانان بودی و هستی و هم میمانی ای دخترکی سفیدکی رومانی جانان بودی و هستی و هم میمانی و برا خانه نشینی تا کی دیوانگی مرزانی خودت میدانی بیرون و برا خانه نشینی تا کی دیوانگی مرزانی خودت میدانی آه چو میده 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 آه چو میده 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 دل دار نرنجه دلش نکنی گنده دل دار نرنجه دلش نکنی گنده تو را از عطر گلشن آفریدن تو را از عطر گلشن آفریدن تو را بهر دلی من آفریدن تو را بهر دلی من آفریدن اصل اصل تو چرا خرزی من دور دل و دیده از غمت دایم رنج و دل بری نازک بدن بیا بیا گل بدن بیا بیا جانی من بیا بیا تو دوایی دردی من بیا بیا دردی من بیا بیا نزدی من بیا بیا دل بری نازک بدن بیا بیا دردی من بیا بیا جانی من بیا بیا تو دوایی دردی من بیا بیا دردی من بیا بیا نزدی من بیا بیا من از خود رفتم و از تو نرفتم من از خود رفتم و از تو نرفتم کی از تو رفتنم رفتم زی دنیاست کی از تو رفتنم رفتم زی دنیاست اصل اصل تو چرا خرزی من دور دل دیدم از غمت دایم رنج و دل بری نازک بدن بیا بیا گل بدن بیا بیا جانی من بیا بیا تو دوایی دردی من بیا بیا دردی من بیا بیا نزدی من بیا بیا دل بری نازک بدن بیا بیا گل بدن بیا بیا جانی من بیا بیا تو دوایی دردی من بیا بیا دردی من بیا بیا نزدی من بیا بیا ای بالا
زنده باش تا شب بخیر بخونم برای شما باز یک روزی غم و شادی گذشت در تلاشی قسمت و ناموسونا باز یک روز ما را ترک بود ماهی نو پیدا شدن در افتشان باز یک روز ما را ترک بود ماهی نو پیدا شدن در افتشان شب بخیره هم زمین ها شب بخیر شب بخیره یار دوستا شب بخیر شب بخیره هم زمین ها شب بخیر شب بخیره یار دوستا شب بخیر خوشان کسی در این رد و بدن جمله آمد از حسابی زندگی ای خوشان کسی در این رد و بدن جمله آمد از حسابی زندگی شب بخیره هم زمین ها شب بخیر شب بخیره یار دوستا شب بخیر شب بخیره هم زمین ها شب بخیر شب بخیره شب بخیر زیرا باشه
اکای عزیز براماست نمک در کامها شیرین‌تر از شهد و شکر گردد جگرها خون شود تا یک پسر مثل پدر گردد پدر در خورده از شوق دل دستی پسر گیرد به امیدی که در پیری پسر دستی پدر گیرد بار دیگر مهمانان گرامی قدر اولا بار همه شما را خیر مقدم میگویم گفتنی هم برای جمشید جان نه هر یک شخص نه هر یک آدم همین غیر روزا مثال مناسب میگردد جمشید جان که این تو جمشید یکی مجرد جمشید رو با قدرولای و استکین جمشید سامی izlučih ustojiš uvjerni pacan surkut gejim neşadam Jamşed mala برای دوستان برای جمشید جان دوستان برای اهل اوله یک دو درود بنگه شب بخیر مرا تشکر زیاد اکای عزیز رحمت برای سخنهای بهترین بار دیگر از نام یارو دوستا جمشید جان توی فرزندشاه تبریک میکنیم زیده باشید باشه چشمانی مستی جادویت دیوانه کرد از برو زلفو ابروی سیاحت افسانه کرد از مرا چشمانی مستی جادویت دیوانه کرد از مرا زلفو ابروی سیاحت افسانه کرد از مرا
عزیزم گناه کرده دوزخ میروم من عزیزم اگر دوزخ نمی باشد علاجه عزیزم گناه کرده دوزخ میروم من عزیزم چشمانی مستی جادویت دیوانه کرد از مرا زلف و ابروی سیاهت افسانه کرد از مرا چشمانی مستی جادویت دیوانه کرد از مرا زلف و ابروی سیاهت افسانه کرد از مرا Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Без многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Без многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю вам ландыши, ландыши,
باشتم مرا باز یک روزی غم و شادی گذشت در تلاشی قسمت و ناموسونا باز یک خورشید ما را ترک بود ماهی نو پیدا شدن در افکشان باز یک خورشید ما را ترک بود ماهی نو پیدا شدن در افکشان شب بخیر جمشید جان شب بخیر شب بخیر یار دوستا شب بخیر شب بخیر همسری فان شب بخیر شب بخیر مادری جان شب بخیر بخیر یار دوستان شب بخیر شب بخیر هم زمین ها شب بخیر شب بخیر خرش کنی جا شب بخیر زیرا باشه کلی مادر عزیز بیده کویک دستی دعا بدارید که فرزنده همیشه به ما و باید از جمشید جان برادر عزیز کنش ما توی فرزندات بار دیگر مبارک باشد برادر عزیز خداوند کنه که درگاه شما همه وقت هم توی معرکای بهترین باشد اهل صنعت در خدمت شما باشد مرحبا بچه ها کن خفه نموشدگی پگه من هم هاتون بو خستون دیگه جا خونده توی های ارتیزای هم رفته دموشونه گرون پگروز بو هم هاتون توی گفته خستون نه مایلش ایزاد کرده همین درگاهی مولانا روز با باشته انی جمشید جنبه دلشون جنبه افجلال به همه خاطون اونتون انی شوین جنبه نوروز بای به آشنا خوش منه خیشی توار تاجیکستان توی گفته اوندن همه خوشون به رحمت سالی دیگه همین چاق بیلوی با همین خیل توی خونم ده تا هم نم توی گفته برویتون همه هاتون آخوناتون توی گفته که اومدگی خوی همش خونش توی خونه مراد خونش بعد الهی همین بچه خو باشکونش کلام کرده با منم خیل نیوره توی و خدا رسونه الهی من همه ساق آمد سلامت منزل خوشم بره شام دیتون من جمشید جان اگو همه رفته دم کرد من همه مدام کریم پدر بود توی های شام دیتون نوری دیده توجی سر من ساق آم دیتون سلامت منزلاتون برویتون همتون روحی عربی گذشتگون همیشه شاد آمده شد روید و شفا شام دیتون دوستان عزیز مادر مهربان یک جان شکر برای دعای نیک شما هزار رحمت سلامت باشید مادر عزیز
بار دیگه شما هم تبریک از اون هم که فرزندا خدا عمری دراز دید